آینده ایران در دستان شماست. انگیزه شکلگیری نهاد مردمی از سوی بخشی از کنشگران سیاسی در درون و برون از ایران فرایندی است برخاست از خروش ملی و جنبش سبز آزادی خواهی مردم میهنمان بر ضد حکومتگران و نظام بیدادگری که در 31 سال گذشته با سرکوب و زیر پاگذاری حقوق مدنی و ملی ایرانیان موجودیت اشغالگر، ویرانگر و بیگانه خود را بر ملت ایران تحمیل کرده است. این نهاد با بررسی علل شکست ها و ناکامی های مبارزاتی مخالفین جمهوری اسلامی در 3 دهه گذشته با بهره گیری از سیستم های تکنولوژی نوین رسانه‌ای، کامپیوتری و اینترنت به دور از هر گونه پیش داوری های فرقه‌ای ایدئولوژیک و نفاق آفرین، شخصیت ها، احزاب، گروه ها و کنشگران سیاسی آزادی خواه و ضد رژیم را برای پشتیبانی از جنبش گسترده مردم ایران به گرد هم فرا می خواند تا به کمک یکدیگر این حلقه های از هم گسیخته را به هم پیوند داده تا بتوانیم با سازماندهی تشکل ها و نیروهای سیاسی همپا و پیوسته به این دوران سیاه تاریخ میهنمان پایان دهیم. هموطنان عزیز، امروز در تاریخ جهان روزی است متفاوت، ورق دیگری بر تاریخ رشادت ها خورد، امروز رقم خورد. هموطنان عزیز، امروز دیکتاتور دیگری به خاک افتاد، در نهایت ذلت، همچون دیکتاتورهای دیگه. معلوم نیست در کدام سوراخ قایم شده، معلوم نیست دیگه کجاست. ایرج شاه ولایتی هستم. برنامه امروز نهاد مردمی رو از استودیوی سیمای نهاد مردمی در جنوب کالیفرنیا به شما پیشکش میکنم. ملت رشید لیبی با رشادت‌هاشون نشون دادن که میشه دیکتاتورها رو به پایین کشید، حتی دیکتاتورهایی مثل سرهنگ معمر القذافی رو، کسی که 42 سال بر این ملت حکومت کرد و 42 سال از تمام مواهب و تمام اونچه رو که نیروی انسانی و زمینی و زیرزمینی و نفت و گاز و هرچه که بود در اون مملکت برای خودش و خانوادهش استفاده کرد و گروهی رو فقط در اونجا به قدرت رسوند که خواهان بودن او بودند، اما امروز توسط ملت رشید لیبی به زمین کشیده شد. نگاه کنید این تصویرها رو. این تصویرها از مردم رشید لیبی است. اینها کسانی هستند که می دانستند چه نمی خواهند و امیدوار هستیم که بدانند که چه می خواهند و همچون ما نباشند که در طی تاریخ 32 سالمون، متاسفانه در سال 1357 می دانستیم که چه نمی خواهیم و شاید به درست یا به غلط اینو تاریخ قضاوت میکنه، ما یه چیزی رو نمیخواستیم یا به ما گفتند که چیزی را نخواهیم. هر جوری که میخواین
این رو تفسیر بکنین، اما نمیدانستیم که چه میخواهیم و این بلا به سرمون اومد که 32 ساله که جان و مال و ناموس و هرچه که حیثیت اون ملت بود برباد رفت توسط مشتی آخوند، مشتی بیکفایت، مشتی دزد که تمام ثروت ایران رو به تاراج بردند. اما این همون اتفاقی است که 32 سال پیش برای ما افتاد. امیدوار هستیم ملت لیبی از ما سرمشق گرفته باشه. افسوس که اون چرا که حکومت اسلامی از روز اول کرد با اون چه که روزهای قبلش میگفت خیلی تفاوت داشت. اما ما باید چشمامونو باز بکنیم. امروز روز مهمی است. همین قذافی رو که در گوشه و کنار حتی کسانی که چه دستاندرکار سیاست بودن و چه نبودن گهگاه اینجا و اونجا که با ما صحبت میکردن همه میگفتن، همه که نه، گروهیشون میگفتن که این قذافی هم میمونه. حالا میبینید که چطور نگرش میدارن، میمونه این آدم. اما دیدیم که نماند. با تمام این قدرت، با تمام این ثروت و مکنت، با تمام این که خودش یکی از کسانی بود که با برای آمدن حکومت اسلامی خودش اولین قدم ها رو برداشت که این حکومت اسلامی رو بر ملت ایران مستولی بکنه. اما حکومت اسلامی هم هرچه که تلاش کرد که این حکومت لیبی و قذافی رو سرپا نگه داره نتوانست. دیکتاتورها به کمک هم میرند برای حفظ قدرت خودشون. دیکتاتوری مثل قذافی اگر یه روزی به دنبال حکومت جمهوری اسلامی رفت به خاطر این بود که یه روزی جمهوری اسلامی هم ازش حمایت بکنه. حکومت اسلامی پاسداراش فرستاد در لیبی تا مردم لیبی رو بکشند، اما نتوانستند. همونطوری که امروز پاسداراش فرستاده در برای کمک به بشار اسد و نمیتوانه. بشار اسد هم نفر بعدی است. این آخوند پنج تومانی و تمام سیستمش هم نفر بعدی هستند. حکومت نظام دیکتاتوری، نظام‌های دیکتاتوری در طی طول تاریخ نماندند و نخواهند ماند. گرچه که این نیز بگذرد، اما ما باید حواسمون رو جمع بکنیم. ببینید که این مردم رشید لیبی امروز چه کردند و امروز در این حال چه وقاری از خودشون نشون دادن. ایران باید بماند، لیبی باید بمونه، اما ببینید لیبی رو چه بلایی سرش اومد و ببینید که لیبی در طی این مدت به خاطر خودخواهی قذافی به چه جایی رسید که تمام این لیبی، تمام اون چرا که در طی این سالها ساخته شده بود همش از بین رفت. حاصل و دسترنج این ملت لیبی در طی این مدت چون اون چه که بود مال ملت لیبی بود، فقط به خاطر خودخواهی های یک دیکتاتور و خانوادهش، یک دیکتاتور و خانوادهش و یه سری دوروبری هاش کار به اینجا رسید. کار ما نباید به اینجا برسه. ملت ایران با خردش عمل کرد. ملت ایران پرچم مبارزه با استبداد رو سالهاست، بیش از 100 ساله که بلند کرد. در خاورمیانه اولین ملتی بود که برای آزادی پرچم آزادی رو بلند کرد و استبداد رو به دنبال این بود که استبداد رو ریشه‌کن بکنه. قدم‌هاش رو برداشت، اما در یک جاهایی دزدیدند اون چرا که دسترنج این ملت بود. این ملت امروز باید چشمش رو باز بکنه که دوباره ندزدند. دزدان و چپاولگران. کار آخوند به طور کلی در ایران باید تمام شده باشه، برای اینکه آخوندها ثابت کردند که موجوداتی هستند که به هیچ چی اعتقاد ندارند، موجوداتی هستند که نه وطن سرشون میشه نه انسانیت. اما سرنوشتشون بهتر از سرنوشت معمر القذافی نیست. هموطنان عزیز، ملت رشید سوریه هم هر روز حماسه میآفرینند و ما باید درس بگیریم. باید ببینیم کدوم راه رو باید انتخاب بکنیم. راه ما همدلی است، راه ما همگنی است، راه ما با هم بودنمونه. ویدا فرهودی میگه شیهه تازیانه بیهوده است.
زاهدانه به ننگ آلوده است. تا که بوده زمان چنین بوده است، مرگ گفتار یعنیش آغاز. وقتی شما دهن کسی رو بستید تازه از اونجا آغاز شده. حکومت جمهوری اسلامی از روزی که آمد به دنبال بستن دهانها و بریدن زبانها بود، ولی از همونجا بود که گفتار آغاز شد. هرچه پتیاره تر شود دشمن، مثل این پتیاره هایی که در ایران حکومت میکنن، مثل پتیارهی مثل قذافی، پتیارهی مثل بشار اسد، هرچه پتیاره تر شود دشمن، خون بپاشند گر به خاک وطن، همینطوری که امروز هست. میکشد همدلی تو را با من، میکشد همدلی تو را با من، تا به فردای روشن اعجاز. فردای روشن اعجاز چیزی است که ملت ایران باید با چشم باز و با همدلی بهش برسه، با کمترین هزینه و کمترین دمیج. واقعا کمترین منظور دمیج چی میشه؟ کمترین خسارت. مرسی، ببخشید ما رو. دور بودن از وطن این گرفتاری ها رو هم داره. وطن مثل سلامتی میمونه، تا از دستش ندیم قدرشو نمیدونیم. ویدا فرهودی میگه واژه بنگر هماره جان دارد، واژه بنگر هماره جان دارد، حافظ و مولوی و ایرج را. تو چون نو چون وطن که میخوانند، میگشاید به سرشان بس راز. روی ضحاک فتنه تاریک است، تمام ضحاکای روی زمین در طی طول تاریخ روشون سیاه. روز اعدام ننگ نزدیک است، امروز در لیبی روز اعدام ننگه. گوش کن، در هوا شعری از نجابت رسیده بر ابرار. گوش کن که در هوا شعری از نجابت رسیده بر ابراز. هموطنان عزیز، این تصویرها رو که شما در روی تلویزیون نهاد مردمی میبینید از لیبی، نتیجه رشادت‌های 6 ماهه این مردم بوده. ملت ما هم در طول تاریخ رشادت‌های زیاد نشون دادن، اما ملت ما باید ملت با خردی باشه. ملت ما باید درست عمل بکنه و حتما درست عمل میکنه، همونطوری که حکومتگرانش با بیشعوری عمل میکنن. نگاه کنید هموطنان عزیز، اومدن مانکنای رو که توی لباس فروشی ها هست، گفتن که این مانکنا باید پستوناشون پیدا نباشه، بنابراین اون جای پستان های زن ها رو بریدند. خیلی واقعا احمقانه است. آقای منصور، بعد از این تصویر نشون بدید، نشون میده جهل رو. هموطنان عزیز، جهل یک حکومت رو ببینید تا به کجاست. به دنبال اینه که مانکن ها هم حتی سکسی نباشند. ای خاکتون بر سر، شما رفتنی هستید، نظامتون رفتنی است. از روز اولی که آمده بود رفتنی بود، برای اینکه پایه‌ای در دل مردم نداشتید. فرصتشو داشتید که در دل مردم جایگاهی داشته باشید، اما این چنین نشد. ببینید خجالت آور واقعا این کار حکومتگران در حکومتگران اسلامی است، با تکیه بر پرچم الله. ببینید که چگونه دهان مردم رو میبندند، چشماشون رو میخوان ببندند، دیدنی هاشون رو میخوان جلوش رو بگیرن، ولی حکومت جمهوری اسلامی، حکومت اسلامی، حکومت ننگ و ریا و خیانت رفتنی است و ماندنی نیست حتما. بچه های ایران بچه های باخردی هستند، میدونن که باید چه کار بکنن. نگاهشون بکنید، حقیقتا اینا فرزندان ایرانند، افتخار میکنیم به وجودشون. رفتن برای کمک به بچه های خیابانی، دارن ماشین میشورن. آفرین به این ملت، آفرین به این جوونا. و
نگاهشون بکنید که با خردشون چجور عمل میکنن، حکومت اسلامی چه میکنه، جلوشونو میگیره. بعد اگه میرن آب بازی بکنن، آب بازی میکنن، جلوشونو میگیرن. میرن ماشین میشورن برای کمک بچه های خیابانی، جلوشونو میگیرن. ننگتون باد حکومتگران بی عقل و بی شعور. واقعا ببینید این بچه ها رو، بچه ها به دنبال شادمانی هستند. اینها فرزندان ایرانند. اینها همون جوجه های به لانه نشستند که دارن سبز میشن، دارن سبز میشن و دوباره میان تو. چقدر حکومت اسلامی از این جوانان ما کشت، چقدر کشت، همونطوری که بشار اسد داره میکشه، 4000 نفرشون تا حالا کشتند. اما این جوجه های به لانه نشسته فوج فوج دارن میآیند تا چون حکومت لیبی قذافی رو پوزش رو به خاک بمالند و پوزه روزخانها رو در ایران. ببینید چگونه اطرافیان این حکومت رفتند و فرار کردند. اما این جوانان، این کسانی که به همیاری کودکان بودند، وطنشون رو دارن نگه می‌دارن، همونطور که در لیبی جوانا دارن وطنشون نگه می‌دارن، دارن امنیت رو در اون مملکت حفظ می‌کنند. هموطنان عزیز، این ملت زنده است، این ملت میدونه داره چی کار میکنه. این حکومت، این حکومتی که خوابه، این حکومت دیکتاتور هاست که همیشه چشم و گوششون کره، این حکومت لات هاست، این حکومت بی سر و بی پا هاست که یه سری چاقوکش رو دور خودش جمع کرده. اما این چاقو گردن اولین کسانی رو که خواهد برید گردن آقا مجتبی هاست، گردن احمدی نژاد هاست، گردن این روزخان هاست، و از همه مهمتر گردن اون روزخان بیشعور پنج تومنی بزرگ که سینما رکس آبادان رو با آتش کشید و ایران رو با آتش کشیدن با هم دیگر. هموطنان عزیز، دیکتاتورها ماندنی نیستند، چون دیکتاتوری ماندنی نیست. استبداد ماندنی نبوده و نخواهد بود. ملت ایران مبارزه با استبداد رو خیلی وقت شروع کرده، ولی تمامش هم میکنه. این ملت ایران این پرچم رو در خاورمیانه و در جهان بلند کرد و خودش نهال آزادی رو خواهد کاشت و ریشه استبداد رو خواهد کند. در برنامه امروز با کمال خوشحالی باید خدمتتون عرض بکنم که دوباره این فرصت رو پیدا کردیم و این فرصت پیدا شد برای دکتر آلرضای عزیز. دکتر تقی آلرضا یکی از ایرانیانی که از 30 و اندی سال پیش که از وطنش به ایران آمد، این فرزند شهرستانی ایرانی، از روز اول چشمش به ایران بود. از روز اول به دنبال این بود که هر اون چرا که میاندوزه از دانش و از مال و از شهرت، یک بخش عمده ایش رو صرف ایران بکنه و صرف آزادی برای ایرانیان بکنه. از روز اول چشمش به سوی وطن بود و هنوز هم هست. اما در این مملکت برای ایرانیان افتخار آفرید. دکتر آلرضا عضو هیئت امنای نهاد مردمی و در این حال مشاور ارشد دولت آمریکا و دولت کانادا در زمینه انرژی. امروز با دکتر آلرضا صحبتی خواهیم کرد. درود بر شما دکتر آلرضای عزیز. درود بر شما آقای دکتر شاه ولایتی و بینندگان عزیز شما. دکتر آلرضای عزیز، امروز روستالا جهان در تب و تاب لیبی است که در لیبی چی میگذره. اما ایرانیان همون جوری که دارن تمام این تصویرها رو نگاه میکنن و این خبرها رو دنبال میکنن، حواسشون جمعه که باید چه کار بکنن برای وطنشون که با هر چه ممکن خسارت کمتر وطنشون رو از دست این اوباشان بگیرند. این ملت میدونه که حتما حکومت دیکتاتوری سقوط میکنه، چون خودش عامل سقوطشه.
حکومت دیکتاتوری اسلامی از روز اولی که آمد خودش عامل سقوط خودش بود. اما دکتر آلرضای عزیز، به ما بفرمایید ببینیم که شما الان به عنوان یک تکنوکرات که نگاه میکنید و به عنوان عضو هیئت امنای نهاد مردمی و به عنوان یک شخصیت سیاسی، وضعیت لیبی رو چگونه میبینید و مشابهتش رو با وضعیت خودمون؟ من لیبی رو از اولی که فعالیت های آزادی خواهی در لیبی شروع شد، من فکر میکردم که لیبی یه الگویی هست، یه پایلتی هست از نظر امریکایی ها برای سیستم ایران. خیلی شباهت زیادی درش میدیدم. یکی که لیبی یه مملکتیه که در آمد نفتیش نسبت به افرادی که داره خیلی زیاده. از یه طرف دیگه لیبی با مشت و زور تونسته حکومتشو ادامه بده، قذافی. و یه چیز دیگه اینه که برای که از خودش مواظبت کنه و از سیستم خودش مواظبت کنه، از کشورهای دوربر مزدورای آورده که به پای پول دادن و آوانس دادن این افراد بتونن از حکومتشو برقرار نگه دارن. میدونست که پایگاه اصلیش زیاد در مردمی نیست، از این نظر این سربازای خارجی رو بوده. از یه طرف دیگه لیبی از قبایل مختلفی به وجود آمده و گروه های مختلف هستن و اون هم یک کمی شباهت داره به ایران ما. از این نظر من فکر کردم که لیبی یه ایران کوچیک هست در یک انقلابی که اگر اونجا انجام بشه و چه جوری انجام بشه و چه فرمی انجام بشه، ما نتایج خیلی زیادی ازش میتونیم بگیریم. بزرگترین نتیجهی که ما میتونیم بگیریم، اولش که مردم با وجود بودن اسلحه فناوان و قدرت زیاد و پول دادن به این سربازهای خارجی، دولت نمیتونه پایگاه بمونه، برای که مردم آزادی خواه میتونن همیشه با این ماشینای کوچیک و با دوتا تفنگ و اسلحه خیلی مختصر میتونن بهشون غلبه کنن. وقتی که آزادی شروع میشه و اون افرادی که فقط برای پول از حکومت محافظت میکنن، دیدیم که دیروز صبح در لیبی میگفتن که قذافی میگه که من 65,000 سرباز مسلح دارم، 6 ساعت بعدش لباسای سربازا در جاهای مختلف پیدا میکردن که این افراد لباسا در آوردن و گذاشتن و فرار کردن و بعد از چند ساعت در وسط شهر در وسط خود شهر مردم آزاد را می رفتن و این وجود این افراد 65,000 نفر وجود نداشت. بنابراین وقتی که برسه به اون نقطه مخصوص خودش، اون افرادی که فقط برای پول این کار کردن، جونش رو اهمیت بهش می دن و دیگه می کنن پول در کار نیست و بهتره که جانشون رو نجات بدن. از این نظر من اون سبکی که و اون اتفاقاتی که در لیبی افتاد، من کاملا میبینم که همونطور در ایران شاید ایشالله خیلی بهتر و موفقتر با رندمان بهتر در ایران انجام بشه. سپاسگزارتون هستم آقای دکتر آلرضای عزیز. در این تصویرها که ملاحظه میفرمودید، حقیقتا نشون میده که مزدوران معمولا تا یه جایی، همونجور که شما فرمودید، تا یه جایی هستن، تا اون جایی که پول، یه پولی رو دارن میگیرن که پول خونشون نباشه. اون جایی که قرار باشه دیگه خونشون رو بدن، دیگه حاضر نیستن. گرچه که دیکتاتورها همیشه حرفای دهن پرکن زیاد میزنن. شما نگاه کنین این سید علی خامنه ای رو نگاه کنید، ببینید چه حرفای دهن پرکنی میزنه و ببینید چه وقتی صحبت میکنه و این بیچاره ها رو که میشینن روی زمین و حرفای ایشون رو گوش میدن، یا اینکه حالا بعضی مواقع هم ایشون در صندلی بالاتری مینشینن و بقیه رو صندلی های پایین تر. اولا که حرفای رو که میزنن مثل اینکه خودشون هم نمیدونن. من نمیدونم اینا
مثل اینکه این تصاویر رو هم نمیخوان نگاه کنن، برای اینکه این تصاویر رو که امروز ما در لیبی میبینیم که در طی طول تاریخ همین 30-40 ساله گذشته که ما زیاد دیدیم که دیکتاتورها چجوری کسانی که مزدورشون بودن ولشون کردن و فرار کردن رفتن، ولی همونجور که شما میفرمایید این اتفاق حتما خواهد افتاد. فقط برای اینکه ما بتوانیم این کار رو با خسارت کمتر انجام بشه، چون اون چه که مسلمه سقوط دیکتاتورها من جمله سقوط حکومت ننگین اسلامی اجتناب ناپذیره، یعنی حتما اتفاق خواهد افتاد. اما اینکه این ملت‌ها چگونه عمل بکنن و به خصوص مردم ما در ایران چگونه عمل بکنن که خسارت ها کمتر باشه، چه جانی و چه مالیش کمتر باشه، این میتونه راه رو برای آینده بازتر بکنه. ما 70 میلیون نفر جمعیت داریم و یه بخشی از اینها نباید زیر دست و پا برن و این باید امروز با همراهی داخل و خارج برنامه‌ای ریخته بشه که ما اون گرفتاری‌ها رو پیدا نکنیم. من می‌خواستم از شما امروز بخش تکنوکراتی شما رو و اون تخصص شما رو در زمینه انرژی بذاریم کنار و امروز از شما به عنوان یه سیاستمداری که در این حال تکنوکرات هم هست ببینیم چه باید بکنیم و چه برنامه‌هایی رو ما در نهاد داریم انجام میدیم برای نیل به این هدف. من فکر میکنم که فعالیت ما بایستی در دو طبقه انجام بشه. بله بله. طبقه اول اونی که ما چه کارهایی بکنیم که به امروز لیبی برسیم یا فردای لیبی برسیم. بله. برنامه دوم ما، قسمت دوم ما اینه که بعد از رفتن این رژیم باید چه کار بکنیم، برای که همه اندازه که مهم بود که ما چه کار بکنیم که این رژیم رو از ایران بیرون بکنیم، همه اندازه مهم هست که چه کار بکنیم که اون اشکال که 30 سال پیش گردن ما افتاد به سر ما آمد دو مرتبه بدن گلو ما رو نگیر، دو مرتبه اشتباهات نکن. اشتباهات هم نه فقط از نظر لیدرشپ هست که کی قدرت رو به دست میاره و اون بیشترش برای اونه که اون هرج و مرجی که به وجود خواهد آمد در نبودن یه حکومت خوب بعد اون هرج و مرج رو بایستی خیلی کنترل بشه، برای که ما همه اندازه که میتونیم جون و خون و انرژی از دست بدیم که این رژیم رو از ایران بیرون بکنیم، شاید بیشتر از اون لازم داریم که این سیستم امنیتی و حفاظت مردم و جان و مالشون هم در ایران حفظ کنیم. بایستی ما در هر این دو کار بکنیم. از این نظر من فکر میکنم نهاد دستش رو باز کرده و آمادگی داره که با تمام گروه ها نشست داشته باشه و تو هر کدوم از این دو تا برنامه باشون همکاری بکن. ما با دی داریم صحبت میکنیم، امیدوارم در روزهای آینده در موقعیت خیلی بهتری میتونیم بگیم که با چه کسانی با چه گروه هایی میتونیم بشینیم و شروع کنیم به این همکاری کردن. ما حتی در نهاد یک قوانینی و یک پروتکل هایی بوده که برای خودمون که یک کاری رو در یک راه مخصوصی انجام بده. الان میبینیم که با عوض کردن بعضی از اون پروتکل های خودمون بهتر میتونیم کمک بکنیم برای آزادی ایران. از این نظر ما نبایستی فقط آنچه که خودمون فکر کردیم و اون رو بگیم که ما چون که قبلا فکر کردیم و نوشتیم و این رو میخوایم ادامهش بدیم. ما آمادگی خودمونی داریم نشون میدیم که هر راهی که برای آزادی ایران کار بکنه ازش استفاده بکنیم و بتونیم اپوزیسیون رو کنار هم جمع کنیم. برای که الان صحبتی که هست اینه که بعد از قذافی چه خبر اتفاق میفته، اپوزیسیون در چه حال هست، کی چه کار میتونه بکنه. همین اشکال الان در سوریه هست، اپوزیسیون داخل سوریه به اندازه کافی قوی نیست، یونیفورم نیست، کسانی که اپوزیسیون خارج دارن شکل میگیرن ولی آمادگی کامل ندارن و از
برای کشورهایی که کمک میکنن که مردم یک کشور آزادی خودشون رو به دست بیارن، برایشون خیلی مهم هست که بعد از عوض شدن سیستمی که وجود داره چه اتفاقاتی میفته، که نرن ابروش رو درست کنن چششون کور کن. دکتر علیرضای عزیز، ما از روز اولی که نهاد کارش رو شروع کرد به طور رسمی در روز 12 سپتامبر سال 2010 که ما آرام آرام یک سالگیش رو داریم در پیش خواهیم داشت، حرفی رو که همیشه زدیم گفتیم که ما نه جویای نامیم و نه به دنبال نان. در این حال ما در نهایت تواضع این برنامه رو شروع کردیم و به هیچ وجه به دنبال خودخواهی ها نبودیم. در نهاد مردمی هیچ چیزی که وجود نداره خودخواهی و خودپرستی است. بنابراین همونجور که شما فرمودید، ما هر جایی رو که قرار باشه سدی باشه برای این هماهنگی و همگنی، این سد رو برمی‌داریم. ما این قابلیت انعطاف رو در تمام این مدت نشون دادیم. از این به بعد هم چون نهاد مردمی به یه گروه خاصی که اختصاص نداره، که نهاد مردمی مال همه است، همونجور که از اسمش پیداست. من در برنامه قبلی داشتم با دکتر آرام حسامی رئیس هیئت امناش صحبت میکردم، مصاحبه‌ای که با ایشون داشتم خدمتشون گفتم که نهاد مردمی جایی است که در نهایت شفافیت با انتخابات آزاد یه نفر میتونه عضو یک سازمان سیاسی دیگری باشه در این اپوزیسیون و بیاد در نهاد مردمی هم بیاد بشه عضو هیئت امنا یا رئیس هیئت امنا. همونجور که خود جناب عالی آقای دکتر علیرضا، شما با سکولارهای سبز که بودید، وقتی که نهاد درست شد که خودتون یکی از بنیانگذاران نهاد هستید، خودتون در هر دوی اینجا هستید و در اینجا با انتخابات آزاد شما در اینجا انتخاب شدید به عنوان عضو هیئت امنا. بنابراین اگر هر کدوم از این گروه ها چیزی رو میبینن که احتمالاً مانعی است براشون که بتونن بیان و از این محمل استفاده بکنن، پیشنهادشون رو بکنن، چون نهاد مردمی به گروه به خصوص اختصاص نداره. غیر از اینه؟ کاملاً درسته. ما اول که تمام ایده اصلی نهاد مردمی گذاشته شد، این ایده هنوز خیلی وسیع است و خیلی بزرگ است و متاسفانه ایده فراوانی هنوز این رو درک نمی‌کنند. نظر ما از نهاد مردمی این بود که ما می‌خواستیم یه پل پیروزی برای اپوزیسیون ایران، دولت رژیم الان ایران به وجود بیاریم. کم کم ما داریم متوجه میشیم که عده زیادی میگن این پول مال نهاده، ما هم خودمون پول میخواییم داشته باشیم. بهترین کار اینه که بگیم بیاییم این پول رو با هم بسازیم. این پول رو اگه با هم بسازیم، ما همه در شرکت داریم، همش در شریک هستیم و این پول فقط پول نهاد نیست، این پول تمام اپوزیسیون هست. ما با این فکر داریم جلو میریم و آمادگی خودمون رو داریم نشون میدیم که با تمام گروه های اپوزیسیون کار بکنیم و تا جایی که میتونیم یا بهشون سرویس بدیم یا میتونیم کمکشون بکنیم که بتونیم همه در یک راه بریم و یک پل بسازیم. پل های مختلف نسازیم، در اینکه هیچ کدوم از این پل ها تمام نخواهد شد و اون وقتی که ما داریم و اون انرژی و پولی که ما داریم. بسیار سپاسگزارتون هستم دکتر علیرضای عزیز، حقیقتا با شفافیت بیان کردید و من ازتون تشکر میکنم، چون خیلی از گروه ها در اپوزیسیون هنوز این طبیعت و نیچر نهاد مردمی رو هنوز لمس نکردن و شاید دلیلش این بوده که ما هنوز نتوانستیم درست تفسیرش بکنیم نهاد مردمی رو، و امروز که شما به این شکل بیانش کردید، حقیقتا ما باید همه با هم دستمون رو به هم بدیم و همه با هم دیگه این پل رو بسازیم و این پل به نام کسی به خصوصی نیست. ما در نهاد مردمی به دنبال نام نیستیم به هیچ وجه. ما در نهاد مردمی قرار بوده نهادی باشه از همه مردم، همه اپوزیسیون در داخل و خارج، منتها اپوزیسیون در خارج از کشور نیاز به این چنین چیزی داشت و به دلیل نیازش بود که افراد دور هم جمع شدن
بنا شد که یه این چنین بنایی رو بسازن. دکتر آلرضایی عزیز، 3 دقیقه فرصت داریم که شما مطالبتون رو اگه میخوان جمع‌بندی بکنید و یا از مطلب دیگری دارید اضافه بکنید. فقط من دارم مژده میدم به مردم ایران دوست، وطن دوست، آزادی خواه، دموکراسی خواهان ایران که الگویی که ما فکر میدارم که عنوان یه بقول امریکایی پایلت بود که چجوری انجام میشه و چه اتفاقاتی میفته، ما اینو با چیز خودمون دیدیم و احساس میکنیم و لمسش میکنیم. این پاسداران ایران، چوبدستان ایران، اینها اون ساعتی که بدون جانشون در خطر هست، اینها چوباشون رو قایم میکنن، اسلحهاشون رو میریزن، اسباشون رو عوض میکنن، خونهاشون رو عوض میکنن. هیچ کدام در مقابل مردم آزادی خواه ایران نخواهن ایستاد که جان خودشون رو بدن، برای که جان خودشون خیلی بیشتر از اون پولی که میگیرن بیشتر دوست دارن. من فکر میکنم این برای ما مژده زیاد خیلی عالی هست که لیبی در این اتفاقات داره میفته. من فکر میکنم در این یکی دو روز آینده شدم زودتر قذافی رو ببینیم که از راهای که داره فرار بکنه و بره، احتمال زیاد داره بره به چاد و اون کشورهای نزدیکش که برای اون خودش اینفراستراکچرهای درست کرده که شاید بتونه اونجا قایم بشه برای مدتی که آرزو بکنه که خواسته باشه دوباره برگرده. من فکر کنم که اگر نرفته و در حال رفتن به چاد خواهد، همینطور در چند ماه آینده اتفاقات زیادتری در سوریه خواهیم دید. صدام چیز اسد گفته که بیاید کنار هم بشینید، صحبت اصولا کسی که مستبد هست همینقدر نشون بده که میخواد بشینه صحبت کنه، نشون میده که دیگه قدرتشو داره از دست میده. بنابراین این نشانه دیگه ای هست و ما آرزو هستیم که ایران رو در همچین موقعیتی در آینده نزدیک ببینیم. تشکر میکنم از حضورتون در این برنامه. به امید اخبار بسیار بهتر و نویدبخش بیشتری چه در نهاد و چه در اپوزیسیون و چه در ایران و چه در جهان باشیم. تشکر میکنم از حضورتون. با این وقت کمی که داشتید از لطف شما سپاسگزار هستم، ولی در برنامه آینده باز هم شما رو خواهیم داشت. بدرود. بدرود با شما. هموطنان عزیز، در این فاصله اگر که آقای منصور ویدیویی داشته باشن برویم و برگردیم و باز در طی فاصله کوتاهی رو که خواهیم داشت با شما خواهیم بود. امروز جهان به دنبال همدلی است و ما باید حتما در ایران همدلی و همراهی و با هم بودن رو باید از امروز با هم قدمش رو باید برداریم برای نجات وطنمون و برای اینکه با خسارت کمتر و هر چه که ممکنه خسارت کمتر وطنمون رو از دست این اوباشان پس بگیریم. ما وطنمون رو پس خواهیم. خوشید نترسید، با هم میشه افتاد و صدا کرد، خواب و معتبر مثل طلا کرد، با هم میشه زنگ بی صدا رو با ناز ترانه آشنا کرد، با هم پشت ما کوهه نمیترسیم، نمی بازیم این آباز نمی میره تا وقتی که هم آبازیم.
بی خواد به تازه نسازه روزگاه با ما نسازه شب و روز تنه دشمن دوباره بباره از در و دیوار بباره با هم پشت ما کوه نمی ترسیم نمی افتیم نمی بازیم این آباز نمی میره تا وقتی که هم آبازیم زمین ستاره بخشی با هم میشه تو روزای ابری از گم شدن خورشید نترسی با هم میشه آفتاب و صدا کرد خاک و معتبر مثل طلا کرد با هم میشه زنگ بی صدا رو با ما کوه نمی ترسیم نمی افتیم نمی بازیم این آواز نمی میره تا وقتی که هم آوازیم با هم پشت ما کوه نمی ترسیم نمی افتیم نمی بازیم این آواز نمی میره تا وقتی که هم آوازیم با هم با هم نمی ترسیم نمی افتیم نمی بازیم این آواز نمی میره تا وقتی که هم آوازیم. هموطنان عزیز، چاره ای نداریم جز اینکه هم آواز بشیم، چون ما باید هم آواز باشیم تا نمیریم، هم آواز باشیم تا ترانه آزادی رو همه با هم بخونیم. یاد رضا بدیعی، کارگردان نامی ایرانی رو امروز گرامی می‌داریم. رضا بدیعی تاریخچه زندگیش طوری بود که در طی این سالها در این غربت همیشه نام ایران رو پرآوازه کرد. شخصیت تحصیل کرده‌ای بود، با ادبیات بسیار خوب آشنا بود. در عالم سینما خوش درخشید. بیش از 450 فیلم و سریال سینمایی ساخت که همشون از بهترین ها بودند. این فرزند ایران بود که نام ایرانی رو در تمام این سالها پرآوازه کرد. من در اینجا باید از آقای غریب افشار تشکری داشته باشم که در طی این مدت بارها و بارها با این شخصیت مصاحبه کرد و در طی این مدت با نگاه نافذ خودش رضا بدیعی رو به عنوان یکی از فرزندان ایران به مردم ایران نشون داد و شناسوند و در این حال با یاری ایشون و دیگر دوستانشون در UCLA مجلس بزرگداشتی چندی پیش بر روز تولد رضا بدیعی در 82 سالگیش برنامه‌ای رو گذاشتند. دست شما درد نکنه آقای غریب افشار. و امروز ما یاد رضا بدیعی رو گرامی می‌داریم، شخصیتی که همیشه در تاریخ ایران ماندنی است. ما در تاریخمون فرزندانی چون رضا بدیعی هم داریم، ما فرزندانی چون
ندا و سهراب و دیگر فرزندان ایران زمین که در طی این سالها به خاک و خون کشیده شدن و فرزندان دیگری از ایران زمین که امروز در زندانها در زندانهای مخوف جمهوری اسلامی هستند داریم. این فرزندان ایران فقط سید علی خامنه ای نیستند که جز برای ما خفت و خاری چیز دیگری به ارمغان نیاوردند. فقط احمدی نژاد ها نیستند، فقط پاسداران حلبی به دوش نیستند، فقط تفنگ به دوشانی نیستند که امروز مزدوران حکومتند. ما شخصیت هایی چون رضا بدیعی رو هم داریم که بهش افتخار میکنیم و بسیار بسیار بسیارند و بسیار بسیار بیشمارند شخصیت هایی که برای وطنشون لحظه ای از در اهتزاز در آوردن پرچم ایران، پرچم شیر و خورشید نشان ایران دریغ نکردند، افتخار آفریدند. چه زنده بودنشون و چه امروز بعد از نبودنشون یادشون همیشه گرامی و جاودانه خواهد بود. از طرف نهاد مردمی به خانواده رضا بدیعی و خانواده هنر در ایران تسلیت میگیم و آرزو میکنیم که کاری رو که آقای غریب افشار کردن برای زنده نگه داشتن نام این چنین شخصیت ها باز هم ادامه پیدا بکنه و این چنین شخصیت هایی که در تاریخ مبارزات ایران همیشه ماندند و همیشه با کاری که میکردند، با اون چه که در چنته داشتند، چه دانششون، چه اون چه که در اینجا بود و در خدمت آقایی و سربلندی ملت ایران کردند. هموطنان عزیز، امروز روز تاریخیه. این روز تاریخی، روز رفتن قذافی، روز پوزه قذافی رو توسط ملت رشید لیبی به خاک مالیدن رو به یاد داشته باشیم. این اتفاق به زودی در سوریه هم اتفاق خواهد افتاد، اما در ایران عزیزمان اون روزی که پوزه آخوندار رو، پوزه این رژیم منحوس رو که از روزی که پاشون رو به خاک ایران گذاشتن جز خفت و خاری برای خودشون و جز سر به زیری برای ملت ایران چیزی رو نیاوردن و از وجودشون نکبت در تمام این سالها بارید، یادمون باشه که این روز هم برای ایران خواهد اومد. روز سرنگونی حکومت اسلامی هم فرا خواهد رسید، اما باید ما آماده براش باشیم. برای اون روز تمام ملت ایران باید با هم همکاری بکنیم، همراهی بکنیم و طوری باشه که بتوانیم از این دوران گذار درست عبور بکنیم که کمتر خسارت به ملت ایرانمون وارد بشه. ما مملکتمون رو پس میگیریم. زنده باد ایران، زنده باد آزادی، ریشه‌کن باد استبداد. نهاد مردمی با یک هدف و پنج اصل در نشاندن نهال آزادی و ریشه‌کن کردن استبداد با هم خواهیم بود و این پل رو با هم خواهیم ساخت. زنده باد آزادی، زنده باد ملت سرفراز ایران.
مردمی.